به نام خداوند بخشنده و مهربان. خدا آن ملتی را سروری داد که تقدیرش به دستی خویش بنوشت. به آن ملت سر و کار ندارد که دهقانش برای دیگران کشت. باز هم از جنگ و کشتار این دلم خون می شود. باز اشک من روان چون رود جیحون می شود. زان که فرجامش ندانم رنجم افزون می شود. ای خدا این حال و روز مردمان چون می شود؟ چون نویسم شرح غم 100 صفحه مضمون می شود. مبتلا گردید وطنداران با 100 رنج و تعب. مرد و زن آغشته در خونند و ناخون زیر لب. روز روشن بر سری مردم نمودند همچو شب. کشتن و بستن چرا این قتل و غارت بی سبب؟ هرچی گویم زین غم و دردم دلت خون می شود. گه به نام دین و مذهب می کشند این مردمان، گه به نام خائن و مجرم، گه با این و آن. گه ز بیرحمی زنند خنجر به جان طفلکان. ظلم و وحشت را نگر هر دم به ابنای زمان. خانه تاجیک خراب از جور گردون می شود. عده با تیغ قرمز داده اند هستی به باد. عده دیگر به دنبال خرابی در بلاد. حضرت و استاذ و ملا گشته اند کان فساد. ظالم و شیاد و مکارند و جنگجوی جلاد. دولت و سرمایه‌شان هر لحظه افزون می شود. آنچه بر مردم روا می داد این ظالم ببین. نه هلاکو کرد و هتلر یا که چنگیز لعین. باشد او را لشکری وحشت درون آستین. با کمربندان مرگ و تیر و پیکان در کمین. آخر این کشور از این غدار وارون می شود. عده بی شوهر و همجمع بی اولاد شد. عده دیگر یتیم و بی کس و ناشاد شد. خانه ها ویران ز بیخ و ریشه و بنیاد شد. جمله شون در زیر ظلم ائتلاف برباد شد. زنده اندر پرتگاه مرگ مدفون می شود. باشد ابنای وطن محزون و زار و نوحگر. هم وطن تا کی چنین افسرده با چشم تر؟ جملگی سرگشته و حیران و زار و دربدر. الحذر زین آه آتشبار مردم الحذر. گر کشند آه ز دل عالم دگرگون می شود. تا به کی در میهن محبوب ما ظلم است و کین؟ داد و فریاد و فغان زین ملت زار و حزین. خانه دشمن شود ویران دعایم شد همین. سم به جام عشرتی ما ریخت به جای انگبین. شام ما اکنون سحر بی دوستان چون می شود. هرچی از ظلمت نویسد واعظ بازم کم است. ای خدا کی باشد الطافت وطن را ماتم است. این سیه روزان بدبخت هم ز جنس آدم است. بینش و وحدت ببخش که راه پرپیچ و خم است. کی بدون آن علاج ما به گردون می شود.